بچه ها میخوام همون حرکت های پشمیزون ماه پارسایی بزنم. عروس ای جان پشما رو بچسبی دریزه، یه ویدیوی خفن، لیتس گو. سلام، یه ویدیو دیگه. خیلی خیلی خوش اومدید بچه ها. توی این ویدیو قراره که پوشکاب داشته باشیم بعد از فکر میکنم 4 ویدیو کلش رویال لیگ و همچنین معرفی بهترین ترکیب پکا. دیگه الان موقعشه که با ترکیب خودمون با یه بنز بریم تو لده رو همه رو شکار بکنیم. بچه ها بتل اول رو داریم. قبل از هر چیز ازتون خواهش میکنم چنل سابسکرایب بکنید، ویدیو رو حتما لایک بکنید و اگه دوست داشتید کامنت هم برای من بذارید، ترجیحاً انگلیسی باشه که خیلی بهتره. میخوامتون بچه ها. خب چیزو انداخت بچه ها، نار کنید. ما اینجا واقعا نه ایویز داریم نه چیزی که بتونه جلوی میگا مینیون رو بگیره و ما مجبوریم که این حرکت رو بزنیم. او مای گاد بچه ها، ترکیبش به نظر بالون بیاد، همون ترکیبی که پومپیو داره. ترکیب پومپ، اوکی، نه گوبلین جاینس داره. ایویز رو باید بزنیم چون لعنتی گابلین ها گرفته رو تابر. سپرایز بیدیم بچه ها، همین بتل اول قراره که تو 8600 اینه، حالا 8500 خورده اینا رو حداقل بریم تو این ویدیو. خیلی کم ویدیو از این بخش از بازی گذاشتم مراتون، فکر کنم توی این 4 ماه کمتر از 3 تا ویدیو توی این قسمت از بازی داشتیم و به نظرم میشه ویدیوهای خیلی خفن گرفت از این قسمت. بچه ها ترکیبم توی تاپ لدر فعلا خوب نیست، دارم تمام تلاش رو میکنم به یه کاپ خیلی خوب برسونم چون من نمیتونم دیگه الان از 2000-2200 براتون ویدیو بگیرم. اصلا خودم به خودم این اجازه رو نمیدم. حداقل برای ویدیو تاپ لدر من 2500 باید بیارم و 2500 هر وقت آوردم براتون ویدیوی لدر و تروفی رود در واقع میذارم. میریم تو کار گریویاد. بچه ها گریویاد رو ریدم، بچه ها سوتی دادم، احتمالاً کینگ تاور اکتیو بشه که نشد. او نه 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 نه، اون یه دونه رو، وای من، اون یه دونه رفت دهن ما رو سرویس کرد. بچه ها تاور رو داریم مفتی مفتی میدیم ها. اینجا باید حمله اساسی رو شروع بکنیم. اوکی برو بریم تورنادو. بله تورنادو رو پلی میدم. عالی شد بچه ها، عالی شد. مینی پکا هم انداخته، با یه بومبر اول مینی پکاشو میگیرم و بعد با خیال راحت عروز تورنادو میکنم، عروز ایویز میکنم و فوق العاده تونستم بازی رو برگردونم. واقعا بازی دستم در رفته بود. همین اول کاری دیدید که کاملا تحت فشار بودیم، یعنی برد ما فقط به خاطر اون تورنادو زدنم بود. اگه اون تورنادو رو برای الکترو ویزارد نمی کاشتم و بالون ضربات رو وارد نمی کرد، مطمئن باشید بتل رو می باختم چون هم پویزن داشت هم تمام کارتاش میتونست تک تک کارتای من رو بزنه و میگم شانس زیادی نداشتم تو این بازی. فقط به خاطر اون تورنادویی که زدم تونستم بازی رو برنده بشم. ببینید شوشیم بتل بعدی رو بدون هیچ در واقع وقت صدف کردنی. یه دقیقه من صدا رو ردیف کنم، گوشم رفت. اوکی بچه ها الان خوبه. خب حریف همین اول کار هوگرایدر رو پلی میده. خب ترکیبایی که به نظرم میرسه خیلی زیاده دیگه، تنوعش واقعا زیاده که این یکی اصلا به ذهنم خطور نکرد که بخواد اسکلت داشته باشه. بچه ها به نظرتون بالون یه ضربه رو وارد میکنه؟ من میگم نه. بچه ها الکترو ویزارد لول 15 چه سوپریه، دقیقا 4 ضربه به الکترو ویزارد کافی بود تا هیچ ضربه ای نزنه. اوکی پکا، بچه ها پکای لول 15 هم سوپره ها، فوق العاده خوبه. ببینیم چی میشه در ادامه. اینجا باید گریویارد رو پلی بدم. او مای گاد وای بچه ها به چیز رفتیم. وای اینجا عروس، حیف حیف پراکنده شدن. بچه ها با یه عروس نمیشه تمام کارت ها رو گرفت، دیدید دیگه مینیون ها پراکنده شدن و اونجا کارمون سخت شد.
ببینیم در ادامه چی میشه. کار داره سخت پیش میره مثل بازی پیش. اینجا هم که دارک پینس رو ریدیم. اه چرا اینجوری پده ای داد بومبر تورنادو. اه نیگه چی بود؟ ولی فکر کنم تورنادو رو زدم، چون ضربه رو آره گفتم تورنادو رو زدم، خوب اون غیر رفت. اگه تورنادو رو نمی زدم الان فشکشی میکردم کله خاندان اونو، خودتون میدونید کیو دارم میگم. اوکی ایویس کلی ضربه تونست وارد بکنه. خب یه دقیقه پایانی بازی بچه ها، پکا دم دستمونه. اول بالون رو پلی میدیم. ببین اینجا رو نگاه، اینجا رو نگاه. سلطان، سلطان پیشبینی های متغیر. یس یه پیشبینی فوق‌العاده که ما رو ده هیچ از حریف جلو میندازه. میدونستم میخواد ارو چیز بزنه، مینیون بزنه، کاملا مشخص بود دیگه. اینجا هم تورنادوی فوق‌العاده. ببینید من با یه اروز این بازی رو بردم و یه تورنادو، کارتای دیگه بهانه بودن. این واقعیت بچه ها، چیزی که دارم بهتون میگم، کارتای دیگه ول معطل بودن، فقط کار رو پیش بردن. اینجا بومبر. چرا اینجوری میزنه دریل رو؟ دریل رو میرینه هر بار. اوکی پکا بچه ها دیگه باید کم کم حواستمون باشه که لیول 15 بیا تو پس آف لجند، باید ما لیولمون 15 باشه دیگه. به هر حال دارم کار رو پیش میبرم، احتمالای پس رویال دیاموند بزنم همین سیزن. لعنتی بچه ها الکی گرونه، الکی. یعنی پس رویاله شاید قبلا 5 دلار میدادی، از الان که 12 13 دلار میدی خیلی با ارزش‌تر بود. اون موقع مطمئن بودی سه تا کارت حداقل مکس میشد. اگه یادتون باشه با یه پس رویال 5 دلاری شما مطمئن بودی که کارتات مکس میشد، حداقل سه تا از کارتات مکس میشد. ولی الان اصلا نمیتونیم یه همچین اطمینانی داشته باشی که حداقل دو تاش مکس بشه. دو تا چیه؟ حداقل یه دونه نمیشه مکس کرد الان با یه پس رویال. بچه‌ها اینجا تاور رو گرفتیم، ولی اول ارازو میزنم بچه ها. این اسکی دراغون میتونه خیلی اذیت بکنه و بعد بومبر بدون پکا تونستم جمع بکنم. بچه ها بربر داره، مطمئن نیستم که بربر داشته باشه. اوکی گریویارد دی پی. بله بچه بربر داره، ولی خب خوب شد که پمپش رو ازش گرفتیم. ببینیم چیکار میکنه حریف، چه نقشه‌ای داره تو سرش. میخواد گالم پلی بده یا بله. خب بچه ها الان چون بربر نداره و فقط یه اسکلی دراگونه، میتونیم حداقل 90-80 درصد تاور رو بگیریم دیگه. الان هیچ اکسیری نداره مطمئنن، الان دیگه هیچی نداره. دوتا بچه ها دقیقا همون چیزی که بود که بهتون گفتم، 80 درصد درمجش رفت. خیلی عالی شد، خیلی سوپر عالی شد. اول بالون رو میکاریم، بعد تورنادو چیز، بعد عروس. ناکنین یه جوری بالون رو میزنن که تورنادو نتونه بکشونه به سمت خودش. اینجا گریویارد، دارک پرینس، سری بومبر از یه پله اونورتر. دارک پرینس خودش کار رو تموم میکنه. برو دیگه. یس یس بچه ها فوق‌العاده عالی تونستم بازی رو برگردونم، دوباره تونستم خیلی خوب عمل بکنم. همونطور که دیدید یک یک شدیم دیگه توی همون یه دقیقه اول بازی. واقعا بتلایی که تا اینجا زدیم خوب بوده، سطحشون بازیایی بوده که همشون رو برگردوندم. یعنی از پیش برنده اصلا نبودم هیچ کدوم از بازی ها رو. بریم نشاشیم بتل بعدی رو. ناتان یا نیتن یا همچین چیزی اسمش. بالون از سمت چپ میره. اوکی مجلی چیز آرچر کوین بدون ابیلیتی جمع کرد بالون رو. و
بچه ها یه حرکت بهتون یاد میدم. ببینید الکترو ویزارد رو جوری بندازید که آرچر کوین قبل از اینکه به در واقع خط وسط برسه خفه بشه، دقیقاً یه همچین جایی. اگه بذارید از سابر از خط وسط رد بشه و بعد الکترو ویزارد رو بزنید، بعد خیلی بیشتر از این حرفا اکسیر خرج می‌کنید. بچه‌ها ترکیبش ایکس بوه. آره این کار شما همیشه انجام بده جلوی آرچر کوین، همیشه این کار انجام بدید. حالا امکان داره بایدون دارک مینز باشه یا حالا هر چی، ولی نذارید از رو پول بگذره و بعد ابیلیتی چه وارد بکنه، این خیلی مهمه. اوکی بچه ها خدا رو شکر داره خوب موقع میره. بچه ها نمیدونم وضعیت اینترنت تو شهر شما چطوره، ولی اینجا داغونه. قبلا اینجوری نتمون میرفت ولی از اون موقع داغونتر شده، پینگ رفته بالا. ای بابا دهنم سرویس شده، پینگ فوق العاده بالاست بچه ها تو شهر ما. من کرجم، فردیس سمت فردیس. بچه ها پینگ وحشتناک بالاست، اصلا یه همچین پینگی من تو یک سال اخیر تجربه نکرده بودم واقعا. حالا دلیلش خودتون خوب میدونید. بالون یه ضربه ندی و دو ضربه بزنه دیگه، کاری ندارم به ایکس بو که ضربات رو وارد میکنه که خیلی هم زیاد بود. مشخصه یه تعیه بتل فوق العاده سنگین پیش رو داریم. پکا شما هم خیلی خوشحال میشم از وضعیت شهر، از وضعیت اینترنت شهرتون بهم بگید ببینیم چطوریه داستان. یعنی فقط برای منه یا برای شهر منه یا یه همچین چیزی. مطمئن بشیم که فقط برای من نیست. اوکی تورنادو ای بزن دیگه آرچر کوینو عروس. تاور رو گرفتیم بچه ها با اولین حمله جدی. البته بچه ها هر پلیر دیگه با این ترکیب میخواست بازی بکنه با یه همچین حمله نمیتونست کار خاصی انجام بده. نهایت کارش این بود که ایکس بو رو مثلا از سمت مخالف میخواست بندازه تا یه کاری بخواد انجام بشه، ولی این کارم نتونست انجام بده این پسر. خب همونطور که مشخصه تسلیم میشه. تونستیم یه بتل سخت رو با یه حمله آسون جلو ببریم و اینجا هم که ثانیه ها داره سفری میشه و تمام. بچه ها یه بچه خوب دیگر رو پشت سر گذاشتیم. بچه ها از لدر من میدونم که خیلیاتون خیلی الان کامنت بذارید که از پسافتجن بذار. بچه ها من از پسافتجن زمانی ویدیو میذارم که 2500 برسم، فعلا نرسیدم به 2500. 2300 اینا بودم امروز، 2350 اینا، ولی یه خورده منفی زدم الان. خیالتون راحت، من 2500. ببینید من ویدیوی پس آف لجن دوست ندارم از کاپای پایین بگیرم، از رنگ های پایین بگیرم، حداقل دوست دارم تاپ 300 باشه دیگه، یه 300 باشه که به من تایم بدید بچه ها، یه زمان بدید، یه زمان کوچولو دیگه بدید که من به این مهم دست پیدا بکنم. ادامه میدیم بچه ها، ما تا هر کاپی که ویدیو بهمون اجازه بده قراره که بزنیم. قطعا 9000 کاپ هم توی همین چند روز آینده براتون میذارم. پکا رو میندازیم، قطعا یه دونه پکا میتونه 11 تا اکسیر رو جلوش رو بگیره، ولی یه دونه برابر 5 اکسیر رو نمیتونه. واقعا بچه‌ها نمیدونم چرا برابر رو ضعیف نکردن. برابر ایولوشن همچنان جولان میده. یه تورنادو بزنیم اینجا. اوکی. خیلی از بچه ها میگن نایت ایولوشن سوپره، ولی دارید اشتباه میکنید بچه ها. شما یه بربر یا نگاه بکنید، بربر خالی میتونه دو تا نایت ایولوشن رو حداقل بفرسته خونش، دو تا نایت ایولوشن رو، یه دونه بربر. اوکی خب بچه ها مثل بتل گذشته تونستیم بازی رو جمع بکنیم راحت و واقعا ترکیب این داشمون جوری نیست که بتونه هیچ جوری منو بزنه، اصلا امکانه بردش خیلی کمه.
بالون رو میکاریم که راحت بتونیم تابلو ازش بگیریم. ویچ ببینید، اول میزنیم کینگ تاور اکتیو بشه، بعد با خیلی راحت یه تورنادو و ایویز میزنیم روش که کار در بیاد. بچه نمیدونم بهتون گفته بودم یا نه، ببینید تایمینگ همه چیه تو کلش رویال. شما تایمینگتون خوب باشه بهترین پلیر کلش رویال میشید. تنها تفاوت محمد لایت و شما همون تایمینگ است. اون میدونه بچه چه زمانی چه چیزی رو بندازه، چه زمانی چه چیزی رو نندازه. یه همچین تایمینگ واقعا نمیشه به دست آورد، باید تو مغزت باشه. متاسفانه تایمینگ چیزی نیست که بشه یاد داد. من خودم تایمینگم اصلا فراموش کردم، بعضی از جاها چه کارا میکردم، چه کارایی باید چه زمانی انجام بدم. به هر حال بچه ها مغز انسان فراره، یعنی چیزی تو ذهنش نمیمونه. حالا شما فکرشو بکن، من تا الان بالای 200,000 بتل با این دک زدم و بعضی مواقع خودم یادم میره من باید چی کار بکنم توی بعضی از مچاپ ها، مخصوصا توی مچاپ های لاوا. بچه ها بالاخره تونستیم 8500 بکنیم. واقعا تلاش زیاد میکردم ولی نمیشد لعنتی، ولی تونستیم توی این ویدیو بدون هیچ باختی این کارو انجام بدیم. اینو باز کنیم یه بتل دیگه بزنیم ببینیم چی میشه داستان، چون میخوام ادامه بدم. بهتون گفتم همونطور که میبینید آرنای جدید و احتمالا تا 3 روز آینده 9K رو بذارم ویدیوش رو. اگه خدا بخواد فردا یا پس فردا دیگه تاپ لدر 2500-2600 به بالا رو میذارم، چون خودم اصلا دوست ندارم الان توی این اینجای سیزن زیر 2500 براتون ویدیو بزنم. ولی اگه یه همچین چیزی قرار بود بذارم که همون 2-3 روز پیش براتون میذاشتم دیگه، 2300 تا بودم، بالاخره رنگش هم 700-800 بود، ولی من اصلا تو کتم نمیره بچه ها یه همچین رنگی براتون ویدیو بذارم. اوکی آرژی بچه ها از سمت چپ انداخته. ببینید ایویز رو جوری میزنم، اگه چیز نداشته باشه. خب مثل اینکه نسخه کلاسیک نیست. دارک، او مای گاد، فیشرمن هم داره. من فقط برای اینکه فیشرمن نداشته باشه داشتم میترسیدم، چون ترکیبایی که بدون فیشرمن توی رویال جنت خیلی میتونه وحشی باشه، حتی وحشی تر از این نسخه که دارید نگاه میکنید. اوکی تونستیم تاور رو راحت بگیریم ازش. خب اونم تونست تاور رو ازمون بگیره، مثل اینکه 3 تا بزنه کارم تمامه دیگه. تمام شد. دارک مینز یس، همینه بچه ها. تاور رو خیلی راحت تونستم ازش بگیرم. یه ویزم از وسط میزنیم. اوکی شت، اینجا الان رویال جاینت داره، باید حواسمون بهش باشه. یه تورنادو باید دستمون باشه که هست. اول بالون رو میکاریم، میدونم که آرژی رو بعد پلی میده. بزن یا جونم به این تایمینگ. آها اینم از عروض خوبمون، امیدوارم تخمشو بزنه. خب ناکن اینجا رو آرژی رو نگاه، آرژی یس دیگه از برم یه همچین گیم پلیی و اینقدر جلو من این ترکیب خورده. خوشبختانه این سیزن خیلی کمتره، ولی بدبختانه از اون سخترش اومده نخالهی به نام لاوا که همچنان زیاده نمیذاره کار خاصی انجام بشه بچه ها. اوکی بچه ها من اشتباه میکنم میگم لاوا، من باید بگم اِوولوشن. اصلا لاوا 2 سال پیش هم بود، اصلا چیز سختی هم نبود. من 2 سال پیش راکان لاوا رو میزدم، کارل رو میزدم، قولای لاوا رو زیر دستم بودن همشون. خب الان این اِوولوشن است که کار رو یه جوری کرده که نمیشه اصلا جلوش کاری کرد. باید خیلی شانس بیاری جلوی برابر اِوولوشن تا
بتونی بچه رو ببری. خب به مسعود خوردیم، داشتم مسعود ببینیم از کدوم ترکیب داره استفاده میکنه. بالون رو میکاریم. چیه؟ What the fuck. Yes. No. هرچی بگم کم گفتم. لابا بچه ها این بازی رو ببرم یا ببازم ویدیو رو میخوام قطع کنم. امیدوارم بتونم ببرم. بومبر اوکی، ایویزو میکاریم. امکان داره که الان لاوا رو بندازه. من میخوام آخرین ثانیه پکا. یس، ولی بربر احتمالا داره دیگه. یه بربر خیلی زور داره بتونه پکا رو بزنه. ببینید بربر ساده این کار رو انجام میده. شما فکر کن اِوولوشنش باشه یا اولفست. اِوولوشن فکر نکنم به دوتاش حتی نیاز داشته باشه، با ستاشن کار در میاد. خب بچه ها یه مچاب سخت بهمون خورده، یه مچاب خیلی سخت بهمون خورده و باید تمرکز عجیب غریبی داشته باشم. اوکی، تا اینجا خوب پیش رفتم. وای، اون چیزی که نباید اتفاق می افتاد افتاد. توجه کردید؟ یعنی هر چقدرم من جلو این ترکیب اسکیل بذارم، تجربه بذارم، اصلا هیچ فرقی نمی کنه. پلیر می خواد یه دونه سگ باشه، یه پرو پلیر باشه، هیچ فرقی بینشون نمی کنه. بچه ها کسی که با لوا بازی میکنه نوب سگ باشه یا پرو پلیر باشه هیچ فرقی نمیکنه بچه ها. بین این دوتا هیچ تفاوتی نیست تا اینکه بربر اِوولوشن رو پلی میدن. واقعا بهتون میگم اینو از ته دل بهتون گفتم. نه نشد. نگاه کنید، بربر اِوولوشن رو کاشت. خدا میدونه چی تو مغزش این لاوا پلیر. بومبر. واقعا بچه ها تمام لاوا پلیر ها توی گلوبال منظورمه، خب یه نسخه دارن در حال حاضر این که بربر رو پلی بدن، بربر اِوولوشن بعدی بیاد دهن حریف رو سرویس بکنن. دقیقا با یه همچین نسخهی میتونن کار رو پیش برن دیگه. فعلا که بچه ها توپ تو زمین لاوا پلیر هاست. ببینیم یه روزی میشه که توپ تو زمین ما باشه، یا یه بومبری یا یه حالا یه عروزی چیزی واسه ما اِوولوشن بشه، ببینیم کد تن ما میشه یا نه. بالاخره زمین گرده بچه ها، همینجوری نمیمونه. حالا بالاخره الان چند ماهیه که سلطه کلش رویال روی لاواست، ولی امیدوارم که این سلطه به پایان برسه. خیلی داره طولانی میشه. امیدوارم این ویدیو خوشت اومده باشه بچه‌ها. لایک، کامنت، سابسکرایبتون نره. عشق منی تمتون، تک تکتون رو میخوام. تا این ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. یا علی مدد.